دوستان سلام. تا حالا شده سر باتری‌هاتون رو که چک میکنید سولفاته یا ذرات رنگی مانند، سفید مانند، سبز، آبی ببینید؟ میخوام بدونید دلیل این ذرات و این سولفات ها چیه و چه کار کنیم که سرباتری‌ها دچار این مشکل نشه. خب ببینید، سولفات شدن سرباتری معمولا به دلیل واکنش شیمیایی بین بخارات اسیدی باتری و فلز سرباتری هستش. به چه دلیل این واکنش رخ میده، یعنی بین بخارات اسیدی و فلز سرباتری؟ یکی این که دلیل اولش نشتی گازهای اسیدی از باتری. در باتری‌های سرب اسید هنگام شارژ و دشارژ گازهایی مثل هیدروژن و اسید سولفوریک بخار میشن. این بخارات با فلز سرباتری واکنش نشون میدن و باعث ایجاد رسوبات سفید، آبی یا سبز رنگ میشن. یکی دیگه از دلایل شارژ بیش از حد یا کم بودن سطح آب باتری هستش. شارژ بیش از حد باعث افزایش بخارات اسیدی و در واقع تسریع سولفات شدن میشه و کم بودن سطح آب باتری هم باعث افزایش غلظت اسید و بخارات میشه و احتمال سولفات شدن رو بیشتر میکنه. سومین دلیلی که باعث سولفات شدن سرباتری ها میشه اتصال ضعیف یا شل بودن سرباتری هستش. این اتصال ضعیف یا شل بودن سرباتری ها باعث میشه که این سولفات ایجاد بشه. وقتی اتصال در واقع سرباتری ضعیف باشه یا شل باشه، مقاومت الکتریکی افزایش میشه. مقاومت الکتریکی وقتی افزایش پیدا کنه باعث میشه در محل اتصال حرارت افزایش پیدا کنه و این افزایش حرارت باعث افزایش تبخیر اسید میشه که همین عاملیه که برای تشدید سولفات شدن. و چهارمین دلیل در واقع سولفات شدن سرباتری ها کیفیت پایین باتری یا کابل های باتری هست. کیفیت پایین باتری باعث میشه بخارات اسیدی نشتی پیدا کنه و همین عاملیه برای سولفاتی بیشتر. و در واقع کابل های بیکیفیت باتری هم باعث ایجاد مقاومت الکتریکی و گرمای اضافی میشه. اگه دقت کنید مشخصه که اطراف این سرباتری نشتی داشته و همین عاملیه برای سولفات شدن. پنجمین دلیل سولفات شدن سرباتری ها شرایط آب و هوایی نامناسب هستش. هوای گرم و مرطوب باعث افزایش میزان بخارات اسیدی میشه که همین باعث تسریع سولفات شدن میشه. از طرفی هوای سرد هم باعث میشه عملکرد باتری کاهش پیدا کنه و احتمال افزایش سولفات شدن به وجود. خب یه نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم، یه وقتایی هست روی یکی از قطب‌ها سولفات میبینیم. این به ما نشون میده اگر روی قطب منفی سولفات ببینیم مثل همین باتری، این ناشی از کم شارژ کردن باتری هستش. و اگر روی قطب مثبت ببینیم این نشان از یعنی شارژ بیش از حد باتری هستش. راه‌های جلوگیری از اون چیه؟ اولا اینکه سرباتری‌ها را هر چند وقت یک بار بررسی و تمیز کنید. از گریس یا اسپری ضد سولفات در سرباتری استفاده کنید یا از اسپری WD-40. خب من یک ویدیو درباره کاربردهای اسپری WD-40 در واقع توی کانال گذاشتم که توصیه میکنم حتما ببینید. یکی از کاربرداش همینه. خب ببینید همین اسپری باعث میشه که این سرباتری هم تمیز بشه و هم از در واقع عمر باتری رو افزایش بده. سومین راهش اینه که اتصالات باتری رو محکم کنیم و حتما چکشون کنیم ببینیم شل نباشه و راحت تو بعضی حالا بوکس 10 میخوره، آچار 10 میخوره، تو بکس آچار 12 13 میخوره، میتونید اون رو راحت سیو کنید و جلوگیری کنید از سولفات شدن سرباتری ها. چهارمین راه جلوگیری از اون استفاده از ترکیب آب و جوش شیرین برای تمیز کردن. مقدار آب و جوش شیرین رو حل کنید، روی سرباتری ها بریزید
و یکی از عواملی که جلوگیری میکنه از سولفات پنجمین راه جلوگیری از اون چک کردن آب باتریه. مرتبا هر چند وقت یک بار آب باتری ها رو چک کنید، ببینید که میزان و مقدار اون مناسب هست یا نه، اون نشانگر در واقع آب باتری اوکی هست یا نه و مطمئن بشید که آب باتری ها به میزان کافی درون باتری هست. و آخرین راه جلوگیری از اون تعویض به موقع باتری، یعنی هر وقت شما دیدید که این باتری رو به اتمام هست، عمرش رو به پایان است، مثل همین از این ویدیو خوشتون اومده باشه، لایک، کامنت و سابسکرایب کانال ما فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.